بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. کسایی که کامپیوتر استفاده میکنین همه شما تقریبا آگاه هستین که یک ابزار خیلی مشترک که همیشه به خاطر ذخیره فایل استفاده میشه شما دارین و استفاده میکنین. بیشتر کسا داره او از USB فلاش درایو یا پن درایو رو هم ما میگیم. خب USB پن درایو چگونه هست، چیکار میکنه؟ حال بهتون میگم. USB پن درایو شکل این یکی رو داره، این یکی اینها ممکن هست باشه و یکی از ابزار خیلی مهم در اینجا است که فرض مثال اگر ما بخوایم این رو پورت مخصوص از خود داره USB پورت است. ما دو نوع USB پورت داریم، USB پورت 2.0 هست و 3.0 هست. پس فرق بین 2.0 و 3.0 چی است؟ فرق بین این است که 2.0 میتونه 480 مگابیتس پر سکند فایل کپی کنه و 3.0 5 گیگابیتس پر سکند. گیگابایت نه، گیگابیتس پر سکند. این فرق بین گیگابیتس و گیگابایت زیاد است، پس از پیش ما غلط نشه. به اینکه یک بار ببینیم مثلا اگه ما فایل در بین USB 2 پرتم، پس 480 مگابیتس کپی میشه که تقریبا 60 MB پر سکند میشه. MB که M کلان و B کلان ما شما میگیم در فلاش همیشه میاد. و اگر 5 گیگابیتس میگیم، 5 گیگابیتس ما تقریبا میشه 0.625 یعنی 625 MB پر سکند کپی میشه، یعنی تقریبا به اندازه یک CD مکمل در یک ثانیه کپی میشه. پس فرقشون تقریبا 10 چند است، یعنی 10 چند سرعتش بالا میره وقتی که شما از USB 3 استفاده میکنین. و زیاتر کسا از هارد دیسک اکسترنال در USB 3.0 مندازه و بهترین کارکرد از خود داره. و کسی که اینستالیشن هم میکنه کوشش کنین که در USB 3.0 پارتین که با سرعت ویندوز شما انستال شه، نه که خیلی وقت با خود بگیرم. خب گپ زیاد زدیم، بیاین که کار کنیم چگونه USB رو پارتیم. بسیار ساده در USB پورت مندازیم و باز هم با ما شما در ویندوز ما نوتیفیکیشن میتر، نوتیفیکیشن میاد با ما. همین که نوتیفیکیشن آمد مستقیم میریم سوی مای کامپیوتر یا کلیک ماوس کرده میتونیم. و اینا بخیر USB درایو ما اینجا آمد و تقریبا 7 یعنی 8 GB هست و یک مقدارش گرفته شده. خب چگونه من میتونم فایل خود در بخش USB درایو کپی کنم؟ خیلی ساده. هر فایلی که دوست دارم، مثلا درایو دی ما فایل های مختلف هست و میخوام در بین پرتم، رایت کلیک ماوس کردم میتونم کپی و پیست هم میتونم. اما از طریق سند تو اگه ببینید یک لیست به من و هم مایکرو اس دی مده لیست است و فلاش درایو هم هست و انتخاب و کپی به شکلی به شما میکنم. یک چیزی که بسیار مهم است و بیشتر اشخاص دو اشتباه میکنن است که وقتی که فلاش درایو فایل کپی میکنن عاجل یک فلاش هم میکشن و فلاش میشه مموریش خراب میشه و دیگه قابل استفاده نمیشه. یک بار شما فایل انداختین، کپی پیستتون تکمیل شد، اگر خواستین فلاش درایو بکشن، تکنیک یا طریقش بسیار ساده است. اون این است که شما فلاش درایو خود سلکت کنین، برین سوی درایو تولز و از ایجکت استفاده کنین. یعنی بدون ایجکت شما فلاش نکشین ورنه فلاش خراب میشه و باعث استفاده دیگه نمیشه. شما مصرف کردین و حال پولتون هدر میره. یا از طریق ایجکت که اینجا هست یا رایت کلیک کنین، از طریق رایت کلیک ماوس هم ایجکت مورد اینجا داریم و حتی از طریق آپشن USB از اینجا ما شما ایجکتش کردن میتونیم. یعنی یکی از طریقای ایجکت استفاده کنین تا بتونین که فلاشتون دائم استفاده کنین. خب این بود طریق استفاده از فلاش درایو. من ایجکتش کردم و حال بسیار با سادگی میتونم فلاش درایو بکشم. خب امیدوار هستم که مورد استفاده و طریقه استفاده از فلاش درایو فهمیده باشید.